هفته من و سپیده اینجاییم که با هم دیگه PS5 بازی کنیم. اسم برنامه‌مونم دسته یکه. خوب چه خبر؟ دوباره اومدیم پای بازی. سپیده خانم خوب بود؟ دوستش داشتی؟ من خیلی دوست داشتم. فیلماشو دیدی؟ فیلم 2 قسمت. میدونی من خیلی آفرین. من خیلی وقت پیش دیده بودم هری پاتر رو، بعد ولی خب خیلی مثلا این جدیداش و اینا هیچ کدوم ندیدم، بازی هم نکردم. یعنی خیلی سال پیش بازی می‌کردم دیگه. الان واقعا اون با این یه خیلی فرق می‌کنه. آره گفتی که این خیلی داستانش فرق می‌کنه. اصلا نوع بازیش فرق می‌کرد با این. آره. بریم حالا قسمت 2 این برنامه رو با هم دیگه ببینیم. دسته یک. یعنی کجا بودیم؟ این چرا نمیره؟ اوکی گیر کرده بود. خب بیا. Thank you. چجوری با اون ناخن دکمه ها رو میزنی و موندم؟ راحت. به سختی نیست. خشی بلک. برو بالا روی اون. آره بعد زب در بزن. بعضی موقع باید بزنم خشی بلک مثلا کتک بخوره مثلا بمیره. الان نمیره ولی کتک بخوره. دلت خنک. یکم دلم خنک شه. اینو رسیدیم به چیز. کجا بودیم یادم نمیاد. اون پولا رو تو کشتیم. آره. بعد غیب شدیم توی جنگل نزدیک قصر قلعه. ظاهر شدیم لباسمون عوض کردیم آماده جشن ورود به مدرسه شدیم. این الان قلعه هاگوارتس. اوکی یادم اومد. یه توضیح هم ببینیم مثلا الان قراره چی کار کنیم، یعنی چی میشه؟ دیدیم مثلا جشن اول مهر دارن همه میرن مدرسه جشن میگیرن و اینا. اینو هر سال دارن. بعد سال اولی‌ها که میایم مثلا تعیین گروه میشن. ما هم تا حالا چون توی مدرسه نبودیم قراره تعیین گروه بشیم تو کدوم یکی از گروه‌های هاگوارتس باشیم که 4 تاست. بعد خودش اجازه میده که ما انتخاب کنیم. خودش هم یه تصمیم برامون میگه بر اساس اینکه مثلا تو آدم شجاعی هستی، آدم عاقلی هستی، مثلا آدم بدجنسی هستی یا مثلا بر اساس اینجور چیزا انتخابت می‌کنی تو کدوم گروه باشی. الان می‌بینی. Prepare yourself to meet the headmaster. قرار مدیر مدرسه رو ببینیم. Fig. Nice of you to join us. فکر کنم. The sorting ceremony is پروفسور over. بلک آره. چیکاره خشی بلک؟ فکر کنم فامیل دور حساب میشم با هم دیگه. از اینکه فامیلش شبیه همه ندیدن هم دیگه رو. بلک زیاد دارن. آره. آره. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. بردمون که ما رو تعیین گروه I'll کنه. be in touch. بعد اینجا اون سالن بزرگیه که انگار سالن اجتماعاتشونه. همیشه اینجا غذا میخورن، اینم جشنشون برگزار میشه. هر میز مال یک گروه اینجاست. بعد رنگ گروه ها با هم فرق میکنه. We've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. این کلاه به اصطلاح بهش میگن کلاه گروه بندی. آره اینجا بشه یادم بود. تو هری پاتر بود فکر. دقیقاً آره. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? چون ما سال پنجمی همین سال اولی کار انجام میدم ولی خب داریم مثلا سنت بیشتره. Certain expectations. خب میگه که چه چیزی الان تو حسته؟ اینکه منتظری هر چی سریعتر مثلا کلاسات شروع بشه یا میخوای بری تو قلعه بیشتر بگردی؟ بعد بر اساس این سوالایی که میپرسه گروه بندی میکنه. من دوست دارم کلاسام شروع بشه. بچه درس می‌خونه. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can دوست دارم به from هیجان برسه. Hogwarts has much to offer بعدش a میذاریم انتخاب کنیم dedicated خودمونم. حق انتخاب برسیم. And what you learn in class will prepare هم you به for پیشنهاد میده که challenges من میگم توی کدوم outside گروه the بری و همین که بعدش classroom as میپرسم خودت میخوای همینو بری یا میخوای یه گروه دیگر رو انتخاب کنی. I wonder. I detect something in you. خب بگو دیگه. A certain sense of. حالا What این هم که is صبح it? خواهد حرف بزن فکر کنه. خب چی گفت؟
کدوم یکی از اینا هستی تو؟ خودت فکر میکنی کدومی؟ با جرأتی، کنجکاوی یا لویالتی میشه وفادار نسبت به همون فکر میکنم. با انگیزه داره، یه چیز داره، جاه طلبی ببخشید. آره. جاه طلبی. شجاع، دومی میشه کنجکاو، سومی میشه وفادار و آخری هم میشه جاه طلب. جاه طلب. Is it ambition? نه بذار خودش I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. خب چی تو؟ خوبه. این یه گروهی که تو فیلم اولش احتمالاً این گروه ها رو فرقشون متوجه شدی که مثلا یک نفر اون حالا گریفیندور از همه مثلا شجاع‌تر رو نمیدونم چیزن، اینا یک کوچولو مثلا همین جاه طلبن و مثلا دوست دارن بقیه کوچولو از یه شیطنت خاصی تو وجودشون هست. بعد این الان اون گروه هست. حالا اگر میخوای میتونی همینو اکسپت کنی، مربع بزنی. اگر میخوای خودت یه چیز دیگر رو انتخاب کنی از بین 4 تا میتونی دایره رو بزنی، بهت حق انتخاب بده، یه چیز دیگر رو انتخاب کنی. خوبه دیگه. همینو میخوای؟ آره. پس مربع رو بزن. You belong in Slytherin. هرچی بلد. لباسات هم سبز شد. سبز سیدی. اینا هم گروهی ها اینا نیستن. ببینم هم گروهی ها. الان میری بششیم. And one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. کویدیش هم که دیده بودی نه؟ چه فکر کنم شماره 2 یه مسابقه نبود مثل چیز مثل یه چیز شبیه بین بسکتبال و فوتبال ولی تو آسمون پرواز می‌کردن با تو. دیگه اون کنسل شده امسالشون چیز You are شدن. here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. یعنی پاشیم بریم خونتون دیگه نمیرم. سمت چپی و تویی. یعنی گروه چند گروه هم؟ 2 تا؟ It's lovely to meet you. گریفیندور Professor اسلیترین Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? چهارمی چی بود؟ I shall see to it, ریوینکلاو. sir. که اون پشت As I هستن was یکیشون saying, موشه I'm یکیشون Professor Weasley. Pleased to meet you. موش نیست. Nice to meet you as well, Professor. اینا اون As Deputy Gorans Headmistress, aspect. it is my distinct honor to show you to your common room. یکی ماره، Right this یکی way. شیره، یکی کلاغه. آرم چیزاشون گروهاشون. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. این I can be الان quite آوردن اینجا مثل خوابگاهتونه و اتاق This is the entrance مشترکت to the با Slytherin چیز. common room. In با order to گروهات. enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. این هم که رمز ورود به اتاقتون، چون بقیه گروه ها نتونن بیان توی انگار گروه شما. Aspiration. چون مار دارین توی گروهتون مار میاد که درواز شه. چقدر باله. آره. مثلا گریفیندور یه تابلو نقاشیه، با تابلو Now, نقاشی go on حرف in and میزنی get میری some تو. sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, فردا Professor دوباره Weasley. که اولین You're کلاست. welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. اینم که نمای قلعه است و دریاچه زیرشو فکر کنم کلاساشون شروع بشه خیلی با نمک چیزای جدید یاد میگیری. آره. Looks like این everyone's خوابگاهی تو gone. اگه دوست داری میتونی توش بچرخی Let's head to the ببینیش. common room. در این صورت که بعد بدی بیرون توی کامن روم، یعنی اون منطقه که اتاق مشترکت با بقیه همگروهیات، یک چند نفر اونجا آشناشی باشون. یا که دفعه قبل بالا رو گرفتی نشون داد کجا باید بره اون نقطه زرده. حالا الان میتونی دنبال اون نقطه زرده رو نقشه بری تا اون جایی که باید برسی. اینجا تخت خواباتن.
چی داره میگه 26 نه اون 26 متر مونده بهش برسه. این رو نقشه پایین می‌بینی سمت چپ. آره برو اون در خروجی از اون دره برو بیرون. و رو نقشه نقطه زرد رو بعد به دنبالش. اوکی. الان برو راست. اونجا اتاق کامن روم میشه، اتاق مشترک با هم اتاقیات. ترجمه فارسیش چی میشه؟ I suppose some introductions are in order. البته اون پایینش رو به 3 نفر برای خودت معرفی کنی، یعنی بری باشون آشنا بشی. یکی اون اولین نفر میتونی بری همینجا روبروت باش حرف بزنی. علامت زده که من کی باید برم باش حرف بزنم. آره نیکو اینا رو گذاشته. اوکی. این سباستیان. Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. میتونی بعدا با Glad you and Fig are all right. آره. بعد مثلا برای اینکه با چند نفر آشناشی مثلا داستانشون رو بفهمی که چه اتفاقی داره میفته. این داره در It مورد was خودش میگه. dreadful, certainly, but quite an experience که مثلا nonetheless. اتفاقی که تو اجرای اومد خوردشون داره میگه اون داستان چجوری بود ازش میپرسه. بعد به نسبت که تو چه جوابی میدی اونم دوباره سوالش فرق. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. من گفت فعلا برو مثلا چیز کن. اوکی نایس. It was nice meeting you, Sebastian. حالا اگر I'll بخواید let you میتونید get back برید to اون your book. گزینه انتخاب Nice کنید meeting بیشتر you too. باهاش حرف Good بزنید luck اگر دوست today. داشتید. حالا میتونید برید نفر بعدی رو دوباره نگاه از اون کناریا کم میشه. برو اون دو تا دیگه سمت راستتن. فکر کنم با یه چیزی میدوید. نمیدونم با چی میدوید. میتونی الان خودت به این دختر ایمیلدا معرفی کنی؟ Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. اینم چیز میکردن شطرنجشونه، بعد مهرهای شطرنجشون خودشون تکون میکنن، وقتی میرسن نفر بعدی رو میزنن خودشون. شطرنجشون جالبه. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. و مخصوصا بخاطر اجرایی که اومده. حالا مثلا اینا رو گفت که من دوست داشتم اونجا بودم که خودم اون اجرا رو چیز می‌کردم می‌کشتم، میتونی بهش یه جواب بدی. حالا مثلا هر خودت بخوای میتونی بگی منم آرزو داشتم تو اونجا باشی، ولی یا اینکه ما خودمون هندلش کردیم. حالا بهش میگم. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. و میتونی بهش بگی که مثلا بیا با هم دیگه بریم. نه آره دیگه. بپرس مثلا تو خیلی چیز می‌کنی پرواز زیاد چون دختر دوست داره مثل که. I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear my mind. نه دیدم داره میره پایین، گفتم نره پایین، مثلا سوالای دیگه رو میتونه بپرسه ازش. من بگه فرول میره، میتونی دوباره سوال بعدی رو بپرسی، یعنی بیا پایین یه دونه دیگه. آره نه یکی بالاتر چون اونو پرسی. آره اینو دوباره ازش که هی حرف بزنیم با هم. You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, the symptom of that challenging when moves are always so obvious. Why does no one else see it? Goodbye, Imelda. Nice meeting you. رابطه خوبی برقرار کردی. برو سمت راست نفر بعدی رو ببینی. اونم پسره. I think I heard one. اوه چه جالب، من تا اینجا نیومدم. اونجا چیزه اقیانوسه، یعنی اون دریاچه اون پایینه. میبینی ماهیا رو؟ Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous School. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. خب چی گفتین؟ آره مثلا اینم همچنان در مورد ورودت با اون اجدا و اون پروفسور اومدن حرف میزنه. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it.
باز اگه میخوایی که دیگه نمیخوایی پسر خیلی خوشم نمیاد سری خدافظ برو خونتون خب بریم دیگه سر کلاس. آره الان اومده دنبالت میبند بری جلوی در که با پروفسور بری سر کلاس اول. آفرین ببین یاد گرفته قشنگ نقطه زرد رو دنبال میکنی. برو نه برگرد پایین فکر کنم پروفسور هم پایین بود. نه درسته ببخشید آفرین کنم خودکشی نکن دست تو من عذرخواهی میکنم پله ها پیچ هم ندیدم که پروفسور بالا وایسادن حسین که برو اونجاست. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? یه چیزه Yes, your یه ordinary سری visiting امتحانه level exams. برای اینکه They will بدی determine what type بعد of چیز career you بشی. can have when you leave here. فکر After کنم much چی discussion with میشن؟ the headmaster and the Department of Magical Education at the ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. فارغ التحصیل؟ نه چی؟ آره یه جورایی فارغ التحصیل حساب میشه ولی نمیدونم کلمش الان اصلا یادم نمیاد. ولی خب یه سری امتحانات پایان ساله که می‌خوایم اونها رو بدی بعد براشون آماده شی. ولی بعداً کلمش یادم بعد بگم. استاد زحمت کشیدن کتاب باز کردن. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this توی مدت که اینجا هستی توی کتاب یه سری چیز میز جمع میکنی حالا الان بری توی بازی بهت نشونش میدن. این انگار بهت داد که مثلا سال تحصیل شروع شد. What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. خب میریم یکم باهاش یاد بگیریم که چجوری رفتار کنی. باش برو. I certainly would have appreciated نمیدونم با چی something like the میدوی. field guide when I was a student. استاد تو که نزن Using the برو guide با این will راه also train you to be alert to میشه your پشت در surroundings. میدونن دایره به چیزی میدوه. از زیادی خود آروم راه میره. فکر کنم الان چون استاد آروم راه میره تو هم بری باشه آروم راه میری. بعدش میذاره که بدوی فقط. اینو یه دفعه فشار بده بالا به سمت بالا فشارش بده که اینجوری تق صدا بده. نه پس فعلا به خاطر استاد نمیذاره بدوی. ریولیو رو دفعه قبل یاد گرفتیم سمت چپ رو بگیر. نه با این آها اوکی. Rebellion. اوکی این ظاهرش رو اینو بگیرش با مربع. این در مورد چیزای عجیب غریبی که اینجا مثلا تاریخچه‌ای دارن این ظاهر میشه ولی یک کم اینجوری سایه‌اش اول هست بعد ریویلیو میزنی ظاهر میشه بعد اینا رو جمع می‌کنیم توی اون کتاب نگهش می‌داریم. اوکی. این در مورد همون توضیح میدم. خب میتونیم بریم. این داره میگه که اینو که بزنی اون کتابی که بهمون داده این کتاب باز میشه بعد نشون میده چیزایی که جمع کردی حالا بعداً درگیرش میشه فعلا بازی کنیم. و برگرد بلمون کن بعد بری بسین که نمیشه برو پایین. داره سعی میکنه بگه این الان اینو 1% گرفتی شما برگرد دست ده کن. نه برو روش یه دونه ضربدر بزن فکر کنم نمیذاره برگرد. آره برو رو اونم ضربدر بزن. دایره اوکی تنگا نمیذاشته جوره. خب استاد هنوز پشت سرت بعد دنبال استاد بریم. Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. اینو همه جای هم بیرون هم توی قلعه میتونی چیز کنی ببینی. قلعهش جالبه.
من دوستش قراره زنده است راه میره. راه نمیره یعنی مثلا توش چیز میذاره تکون میخوره. آبور داره یه چیزی که بعد بیاد بهت نشون بده. حرف نمیتونم Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. اینا یه جاهایی هستن که این شعله سبز رو یه جایی وقتی بهش برسی فقط روشن میشه. بعد از اون نقطه میتونی قید بشی یه نقطه دیگه ظاهر بشی. توی داستانش اینجوری که یه پودر رو میریزن اسم اون یعنی مثل شومینه است میری یه پودر رو برمی‌داری میری اون تو وای میستی پودر رو میریزی مثلا اسم جایی که می‌خوای توش ظاهر بشی رو میگی از اونجا قید میشی میره اونجا ظاهر میشه. اینجا شومینه نیست فقط همین شعله سبز است میری جلوش مربع میزنی میری تو نقشه هر جایی که مثل این شعله سبز باشه میتونی انتخاب کنی اونجا ظاهر شه. به جای که پرواز کنی یا راه بری تا بهش برسی میتونی از اون استفاده کنی. نه این هم اصرار داره که فعلا این وسطیه رو بزنی. این الان داره اینجا بهت نشون میده بعد توی بقیه جاها وقتی روشنش کنی مثل این نقطه دیده میشه. میتونی دایره بزنی برگردی. نه بعد بری اونو پس انتخاب کنی نمیذاره مثل قبلی بعد بری. آره دایره رو میگه یکی از اون پرچم سفیده رو انتخاب کن. پرچم سفیده همون انتخاب کن. Return to the map دایره. اوکی. ساده. اون یکی دیگر رو انتخاب کن. اوکی. مربع. برو شعله سبزه سمت چپ. رو مربع بزن. میخواد بهت یاد بده چجوری میتونی بری یه جای دیگه ظاهر شی. مثلا بگی چجوری باش رفتار کن. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. حالا اگه سوالی ازش داشتی مثلا میتونی بپرسی مثلا اینا چیان که گفتی هاگزمید کجاست نمیدونم هاگزمید دهکده است از من بپرسی دهکده است خارج از اینجا. Thank you, Professor Weasley. A lot to observe on your first day. یه دهکده است خارج اینجا بهت نشون میدم. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. بعد اینجوری که اتفاق خاصی افتاده با اون پروفسور که اومدی ما نمیخوایم ترجیحاً بهش بگیم ولی میتونیم بگی هر کدوم تصمیم خودت میتونی بگی میتونی نگی نمیگی؟ آفرین من ترجیح میدم که بهش نگم این احساس کنم اینجوری که فضولیه Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. من تعریف میکنه من تنها این کار نکردم مثلا چیز نکردم اینم بوده و carriages to Hogwarts and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. این نمیخواد بگه که رفتن تو جنگل اون پولا رو دیدن که مثلا زنشو کشتن بعد کیل در برین گذاشتن خب پای اینو گیره دیگه مثلا نمیخواد بگه. Good luck today and remember to use your field guide. It will be invaluable to you and invaluable to me as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor.
find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. اوکی. بعد از کلاس میریم میبینیمش بعد میتونیم چیز کنیم. حالا با این پروفسور فرام میتونیم It's حرف good to see you, بزنیم. Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late نگرانی که arrival? با پروفسور حرف زدی در مورد این قضیه میتونی بگی نگفتم بهش دروغ گفتم. چون ما بهش هیچی نگفتیم. I didn't lie to so. You did serve up. ندیم ما بهش نگفتیم. گفتم اتفاق خاصی نیفتاده. اصلا درموش حرف باش نزدیم. I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. بهش گفتی That said, که مثلا چه اتفاقی I'm افتاده؟ fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself میدونی for میتونی now. اینجور چیزاشو مثلا دستکاری کنی جالبه دیگه مثلا یه چیزی بگی بعد این طرف بگی نه دروغ گفتم الکی بگی گفتم Flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. اینجوریه که نگیره در. As capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. اوکی. اون وسطیه بزن. خب ببین اون دوتا زردایی که ظاهر شدن رو میتونی بری بزنی روشون. بعد زبدر اول بعد بزنی این داره همین توضیحات من ورسی تو انگلیسی میده برو روشون زبدر بزن بعد چیز میشه راهش تا اونجا مشخص میشه آره بعد میتونی برسی بهشون دو تا کلاسات to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. خیلی حرف میزنی استاد. میتونی بریم. آره سمت راست بود. نه هم در باز کن با بیرون. این یکی از حیاطاست. بعد یه کار دیگه هم میتونی بکنی. اینجوری بگیری. خب بعد برو الان مستقیم. الان یه خط طلایی روی اینجوری برات میندازه که دنبال اون خطه بری تا جایی که میخوای بری بالا. قشنگ شد. آره اینجوری راحت تر. با چی اومد تو این خط طلاییه؟ بالا رو که بگیری. وقتی یه جایی رو نشون کردی مثلا الان که میخوای بری بالا رو که بگیری برات راهش رو میزنه که از کدوم سمت بری. کلاس دفاع در برابر جادو سیاه. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. You may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small.
خب یه تو چجور وردار میرفتی؟ اول زبدر بزن اون پایین که شروع شه بعد دنبالش برو. آره برو بالا دوباره زبدر آره تدا تنها یاد گرفتی؟ لبیوسا نظرم شما خودتون یه پا باش میکنم جادوگر هستین. Now, let's try something a little larger. به این دوستمون باید بزنیم. نوبت منه؟ Obviously. It's your turn. هشی بلک. اون با کلاهی سبز. Let us begin with a basic cast. خب آرچو کدوم بود؟ ایمان لویوسا رو نداریم؟ نه See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso دیگه این بود. الان اومد نه. اوکی. آرتور رو بگیری با دایره. بگیری پایین نمیشه آرتور بعد این پررم گذاشته پره همونی که الان یاد گرفتی. آرتور رو بگیری بعد دایره رو بزن. Now, the basic cast. حالا دوره بزن. نه. اینجوری. نه فقط بزنش. این بیسیک چیزاته. اسپل اینجوری میزنیشون فقط. فهمیدم. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. یه دونه لویوسا میزنی بعد یه دونه بیسیک چیزاتون. اسپلتون. کستان بهش میگن. آره یه دونه آفرین حالا دیگه بزنش. I know. بزن تا جونش تموم شه بزنش. Lucky. آره بزن. Nothing lucky about it. مثلث This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. دور مثلث. آفرین. I do. میتونی دور لویوسا هم بکنی. دور مثلث. آفرین. Use the basic cast. حالا بیسیک رو بزن بهش نمیشه. نه نگهش هم فقط بزنش تون میزنمش نمیشه. Try to anticipate your opponent's next move. آفرین دفاع خوبی بود. دوباره لویوسا میتونی Watch your تونتون بهش بزن. opponent decide to attack or defend yourself. مثلث. تو لویوسا بزنش. آفرین دفعه خیلی خوبه. خوب زدم. عالی. دفعه خیلی خوبه. آفرین. بزنش. آفرین. یکی دیگه مثلث. به خودش خورد. لویوسا رو بهش بزن. مگه لویوسا آرتور نگه داره. نگه الان حالا بزنش رو. دور لویوسا میتونه بهش بزن. افتاد پایین کنم. Not bad for a beginner. You give as good as you get. انداختش پایین. خوب بود. not بدش چیه؟ عالی بود. I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to امتیاز گرفتی برای Thank you, Professor Hackett. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you.
نگفت. معمولا میگن ولی خب الان نگفت. فقط گفت امتیاز They گرفت. are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as اون کنم ever more توضیح در likely مورد این که goblins, مثلا حالا جادوی is a سیاه different چیه و بخوای با kettle of مثلا grindelows به جنگی با مثلا entirely. جادوی واقعی یه چیز Understood, دیگه است و حالا الان So, مثلا I کلاسمیت advise you بود. to keep practicing whenever you هم can. کلاسیک بود. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. مامانا. خب برو با اون پسر حرف بزن. چاینا هم حرف دارن. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. نه ببخشید این سباستیان نبوده. اونم Always دختره. thought Leviosa was for first years. Not anymore. به شرف جا سباستیان پیدا کنن که الان داشت میزنیم تو سرش. نه اینم که نیست سیاه پوسته. اونم نیست. I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. اونجاست. فکر کنم ناراحت شد زدیمش. دلش شکست. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. میگه اول چیزت نبوده. دوئلت نبوده. میتونی بگی با اونا جنگیدی، میتونی بگی نه. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. میتونی بهش بری. باش بری یعنی همون اولیه انتخاب. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. از این دوئلای مثلا زیر زمینی و اینا هست مثلا یه چیز خاصیه آره که هر کسی مثلا راه نمیدن و اینا ها whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. پسرم گفت اگه دوست داری بعد بری اونو ببین. Till next time. بای. بعد اون نقشه می‌بینی جعبه مثل گنج اون پایینه. بیا سمت چپ اون تو همون اتاق اون بعد بازیش کنی. آره. نه اون مربع رو ببر نزن بشم ببینمش کجاست. چیه؟ که چیزی نیست نه؟ چه همینجاست چه نمی‌بینیمش. بچرخ چون اینا تاثیر داره بعد تو بازی. بچرخ نه بچرخ به سمت چپ. نمی‌بینمش باید اینجا باشه باید نمی‌بینمش. این علامت چیه اون بالا؟ اون جایی که بعد بری. جای بعدیه که بعد بری. آره. می‌تونی بری تو چارم کلاس. بگردم این دور و برا رو. می‌تونی بگردی آره. تاشادت خود بگرد. خب نیست دیگه پس اینجا رو. نه جعبه اینجا نیست الان. شاید پشت این در است. نه پشت در نمیتونه باشه. خب الان دوباره میتونی بالا سبز اونجا هست. آره این از اوناست که گفتم پاودر هاست میتونی بری روشنش کنی. بعدا اگه خواستی اینجا ظاهرش. با چی روشن میشه؟ خودش بعد روشن شه. بیا عقب. روشن نشد؟ چرا دیگه الان سبز شده؟ نه این وقت خودش روشن شه. الان سبز روشن شده. چیز کن. بالا رو بگیر. اوکی حالا اون خط طلایی افتاد دنبال خط طلایی برو می‌بینی سمت چپ آره دنبال اون برو که بری کلاس بعدیت. اوکی let's go. اونجا خیلی راحت تره چون خیلی شلوغ پلوغه و مثلا نقشش بزرگه آدم گیج میشه نمیدونه دقیقاً چجوری برسه به اونجا. آره خیلی راحت تر میتونی ببینی. کمک کننده است. آره. با اینکه توی نقشه پایین هست ولی بازم نمیشه. دلم می‌خواد اینجا رو یواش برم ببینم چه خبره چقدر باحالن. خیلی.
مجسمه هایی که هست دکوریشن تکون میخورم مجسمه‌هاش با بعضیشون میتونی حرف بزنی. هنوز نیومد یه سری روح هم داره تو اینجا. روح‌های سرگردون داره میتونی باشون حرف بزنی. برون اعتقاد داری؟ مربع بزن اینجا که کلاست شروع شد. برو سر کلاس یادی حرف. برو سر کلاس. Here, دوره انداختمش. behind you. There's an open seat here. این از یه گروه دیگه است، از گروه گریفیندور. Hello, چیزا I am Nettie. قرمزه و عکس شیر داره اونجا. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? هیچ کسیش درس نخونده تو تعطیلات. همه اومدن تنبل. It seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. سال اول خیلی ولی دوست داشت. مثلا من اول که میگفتمش فقط صفحه‌های جوکش رو میخوندم دیگه. خب یه جوکای بی‌مزه‌ای از ماما بود. خب برم اینو انتخاب کنم. برو سر کلاست بچه‌ش. برو درستو بخون. فکر نوروزی کله می‌کردی. الان درس بخون سر کلاس. این وردی که از دور چیزی رو میگی، جسمی رو میگیری میکشی سمت خودت. اکیو. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. اگه مجبور نبودیم میتونیم نکنیم. نه. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? مرسی. نظیره خدایا بزرگ با دست یکی نکنم میزنم. خب این